آشنایی ما با آقای بزرگزاده یه اتفاق غیر منتظره بود. گزارش مردمی مبنی بر نگهداری پرندگان زینتی و آبزی داشتیم که وقتی ما مراجعه کردیم به ایشون متوجه شدیم که خب ایشون به شرایط قانونی نگهداری پرندگان آشنا نیستن و اصلا موضوع عرضه نگهداری گونه های وحشی رو نمیدونن و این اتفاق خوشایند باعث شد که ما با ایشون آشنا بشیم و دیدیم ایشون خیلی علاقه‌مندن و پتانسیل و این ظرفیت رو دارن که بالاخره به ما کمک بکنن. ابراز علاقه کردن ایشون، ما هم کمکشون کردیم، یه مکانی که در اختیارشون بود در اختیار ما قرار دادن با کمک ایشون تیم‌ها رو مراقبت و نگهداری بکنیم و بخشی از اونها که عمده اونها میشه رهاسازی و در تابان طبیعت آزاد شدن. بعضی از کیس‌ها و مواردی بودی که مثلا من خودم ناامید شدم، حتی دامپزشکای ما مثلا گفتن یوتنایزش بکنید، دال سیاه یا کرکس سیاه بود که ما اصلا فکر می‌کردیم این حیوان داره تلف میشه دیگه، ولی همت کرد، تلاش کرد و جالب اینجاست که زنده مونده و الان شما توی قفسی که تو مرکزیشون هست ملاحظه کردی تو پرندگان شکاری یه دال سیاه یا کرکس سیاه می‌بینید که زنده مونده. خیلی علاقه منده. ما تعداد زیادی از پرنده های شکاری، استانداران و حتی پرنده های آبزی و کنار آبزی هم تحویل ایشون دادیم که با هزینه شخصی خودشون نگهداری کردن، مراقبت کردن. این علاقه مندی ایشون واقعا بی حد و حصره. هیچ نمیدونم چجوری باید تعریف بکنم، چجوری ازش باید بگم. من اکبر بزرگزاده هستم. آشنایی هم تقریبا 4-5 سال پیش. ما پرنده‌های هم زینتی مثل طاووس و قرقاول داشتیم، نگهداری می‌کردیم. محیط زیست برای بازرسی اومدن اینجا و از اونجا آشنا شدیم و یه قدری پرنده امانت به صورت امانت برای نگهداری دادن و از اون موقع با هم همکاری می‌کنیم دیگه. محیط زیست خودش چند نفر دامپزشک داره، اونا میان سر میزنن پرنده‌هایی که بشه تیمار کنن، خودشون دامپزشک دارن. تا الان اون حساب نکردم هزینه چقدر حدودا چقدر بشه. خورد و خوراکشون 2-3 تومن. دو تا جدید اومده. تقریبا اینکه زمینه جدید اومده. اون یکی جدید اومده، یه دو سه تا دیگه شما از قبل بود که قابل قابلیت به آفرادی نداشتن. پاهاش به نظر ضعف داره، بهتر شده. دو سه روز اینجا قبلا رو اثر رو الان رو پاها یخته بهتر جمع شده. اینجا جغله این جغلا جای دو تا چشم باطل داره. فرگوشا یه تعدادش پرورشی است، ولی خب دو تاش صحرایی است که اونو بعد میبرن به موقعش رهاسازی میکنن. اینا یه جفت بوده تکثیر شده الان هست که انشاءالله. ما از مهندس خواهش کردیم که این پرنده رو برای ما بیارن و همون آقا هست که فیلمی در مورد ساقو گذاشته شد و خوشبختانه به محیط زیست برگرد. یه عقاب دیگه داشتیم که متاسفانه توسط یک شکارچی تیرباران شده بود. زیاد تیرهایی که به بالش اصابت کرده بود مستقیما دو تا باعث شکستگی کامل استخوان شده بود. تقریبا 4 ساله با محیط زیست آشنا شدیم، پرنده هاشون رو نگهداری میکنیم. قبلش چه کار میکردید؟ قبلش هیچی، همینجا باغ بود و همین یه تعداد پرنده زینتی قرقاول و اینا داشته. اینا رو از متخلف گرفتن، این برگی بوده، از طبیعت جدا کردن، شرایط نامناسب نگهداری کردن، دیگه قابلیت رهاسازی نداره چون پاهاشون از بین رفته. اونم آره، اونم براه بوده، اونم از متخلف گرفته چون دیگه با انسان بزرگ شده، دیگه قابلیت رهاسازی نداره. ماندارین اونا پرنده های زینتی بومی ایران رو نیست، اونا پرنده زینتی توی ایران پرنده شده. اون گوهای سیاه مال کجاست؟ استرالیا. آنگوتا هست، یه دونه اردک بلوچی هست، این کله سبزام
چند جا بودن پارسال جوجه دادن زیاد دادن، یکی دو تا دیگه شما تخت دادن. آه اون فضایی که اونجاست تخت. آره اون کوده ها تخت دادن.